هممون یه خدا رو میپرستیم. هممون پیرو یه دینیم که با مرور زمان رشد کرده. هممون انسانی. اتحاد. این دیانت باهائیه. Hi, my name is Maylee Brown and I live in Chicago. اسمم میلی براون هست و تو شیکاگو زندگی میکنم. به خانواده متعلقم که دو طرفش خیلی با هم فرق دارن. سمت مادرم خیلی خونگرم و ارتباط دارن با هم، خیلی پشت همن. فکر کنم به خاطر حضور مادر بزرگم و پدر بزرگم هست که هنوز در قید حیاتن و شاید حدود 91 سالشون باشه. He's still alive and he's maybe 91 at this time. خانواده پدریم به نظرم ریشه های از جنوب امریکا دارن و اینطوری هن که تو سرت به کار خودت باشه، منم سرم به کار خودم باشه. خیلی با محبتن ولی خونگرم نیستن، ولی هنوز اون عشق عمیق وجود داره. کنارشون که هستم احساس متفاوتی دارم، ولی خانواده یه که من توش بار اومدم. پدر و مادرم هر دوشون تو شیکاگو هستن. پدرم جنوب شیکاگوه و مادرم نزدیک ساحل شمالی. دیگه با هم نیستن. وقتی من 4 سالم بود از هم طلاق گرفتم. کودکیم بیشتر با مادرم و خانواده اون بود. بعضی از روزای تعطیل و عیدا رو با خانواده پدرم میگذروندم. من یکی از 3 بچه خانواده‌ام. پدرم 2 تا بچه دیگه هم داره. من از همه بزرگترم. از هر دو طرف خانواده. برادر و خواهرم ناتنی هستن، یعنی پدرمون یکیه و مادرامون متفاوتن. مدتی باهاشون بودم و بعد از اینکه اونا جابجا شدن دیگه خیلی وقته که ندیدمشون. به خاطر همین مثل بچه یکیه دونه بزرگ شدم و همه اون چیزایی که درباره بچه یکیه دونه میگن درباره منم صادقه. 2 تا گربه دارم، یکیش اسمش هایفا هست و یکیش بیبی کی. بچه بودم میرفتیم به کلیسا، به خصوص به کلیسای سیاه پوستا. میرفتیم به کلیسا ولی جزء اون جامعه نبودیم. بعد از مراسم کلیسا معمولا غذایی بود و گپ زدنهای بین آدم ها. ولی چون ما تو حومه شهر زندگی میکردیم، بعد از مراسم کلیسا زود برمیگشتیم به همون حومه و روز رو بیشتر با خانواده میگذروندیم. تو این کلیسا از بچگی بزرگ شدم و حتی تو 13 سالگی تصمیم گرفتم جشن تعمید بگیرم. ولی با آدما فقط به خاطر بودنشون تو همون کلیسایی که ما هم میرفتیم رفیق نمیشدم و وابستگی بهشون نداشتم. اولین خاطراتی که از دین دارم همون رفتن به کلیسا هست و مؤدب نشستن. میخواستن بذارنم تو کلاس بچه‌ها، ولی من میخواستم با بزرگترا باشم و همون چیزایی رو که اونا میشنون و بشنوم. یادم بعضی وقتا میرفتم به کلیسایی که خالم میرفت، اونم مسیحی بود. کلی برنامه بود روی صحنه. کشیش ایستاده بود و یه نفر بخشایی رو براش میخوند، بعد اون سب میکرد و کشیش از همونجا ادامه میداد و روی بعضی بخشا تاکید بیشتری میکرد. اونجا آدما به روح مقدس اعتقاد دارن که معمولا تو کلیسای غیر سیاها نمیتونی ببینی همچین اعتقادی رو، البته تا اونجا که من میدونم. دیگه سرود بود که من خیلی دوست داشتم و واقعا دلم تنگ میشه براش، و جریان لباس ها بود که شامل کلاه و تاج بود. شاید بدونید تاج چیه. این کلاهای بزرگی که خانما میپوشن معمولا تو کلیسای سیاه‌پوستا که با گل و پر تزئین شده، رنگاشون براق و بزرگن و خیلی خوشگلن، و کفشا و ماشینا. کلیسای سیاها خیلی قاطی شده با نه فقط با خدا که قسمت اصلیه، همینطور با جامعه، موقعیت‌های اجتماعی و تاریخ اینکه کلیسا برای سیاه‌پوستای آمریکا چه معنی داره، که جایی برای شورش و فعالیت‌های سیاسی و جایی برای ازدواج که زمانی برای سیاه‌پوستا قانونی نبوده. همه اینا تو تجربه من از کلیسا وجود داشت. بعد رفتیم به کلیسای متحد وقتی نوجوان بودم. شاید به خاطر این بود که مامانم دیگه نمیخواست برای رفتن به کلیسا اون همه راه رو بره. باور کلیسای متحد یا یونیتی چرچ اینه که همه شاخه های مختلف دین مسیحی یکیه. و این کلیسا خیلی متفاوت بود. تو همسایگیمون بود و بیشتر توش سفیدپوستا بودن. تا یه حدی نژادهای مختلف هم توش بودن، ولی تقریبا از نظر موقعیت اجتماعی اقتصادی بالا بودن.
از نظر مقام آدما. سرودا اصلا شبیه کلیسای قبلی نبود. به خاطر همین خیلی دلم براش تنگ میشه. بیشتر ترانه های آروم بود که ملودی قشنگی داشت. من به اون ضرب آهنگ و شور و حال ترانه های مذهبی عادت داشتم. ولی حس مدیتیشن رو تو این کلیسا خیلی دوست داشتم. معلم دینی اونجا یه زن بود و یه اتاق نورگیری بود طرف راست اون کلیسا که میتونستی بشینی و از برنامه ها لذت ببری. مادرم 10-11 سال پیش تو این کلیسا ازدواج کرد. این همون کلیسایی بود که وقتی دنبال راهی برای نزدیکتر شدم به خدا میگشتم به اونجا میرفتم. Probably in 2005 شاید حدود سال 2005 بود. با یه آقایی کار میکردم که بهایی بود. خیلی بهش فکر نمیکردم. استیو به شکل ویژه‌ای منصف بود. منصفانه فکر میکرد. تو محیط کاری که معمولا همیشه عادلانه نبود. به خاطر همین خیلی به چشم میومد و من به عنوان کسی که تو اون گروه بود خیلی از حضورش خوشنود بودم. فکر کنم سال 2002 یا 2003 بود که استیو رو دیدم. چند سال بعدش داشتم توی سازمان اسکاندهی پناهنده های دیگه کار میکردم. تو این کار مدیر برنامه زنان بودم. زنایی که به عنوان پناهنده یا مهاجر به امریکا اومده بودن. کارم این بود که این خانوما رو راهنمایی کنم. کمکشون کنم با خانمای دیگه آشنا بشن، راه و رسم زندگی اینجا رو یاد بگیرن. که بتونن تو زندگی خودشون موفق بشن و به خانواده و بچه هاشون کمک کنن. هر ماه یه جایی می رفتیم. گفتم بریم به معبد زیبای باهایی ها که خیلی از اینجا دور نیست. فکر کنم یه منابع عربی هم داشته باشن چون بعضی از خانوما عرب بودن. من شاید میتونستیم مترجم بگیریم. رفتیم و خانوما خیلی دوست داشتن. زیبایی اونجا رو بودنشون رو با هم دوست داشتن و اینکه برای زبانهای مختلفی که حرف میزدن مترجم داشتیم. وقتی اونجا بودیم و اونا داشتن اطراف رو میدیدن، خب من کاری نداشتم بکنم. دیدم یه میزه که روش کارته. رو کارتا نوشته بود اگه میخواید بیشتر راجع به دین باهایی بدونید این کارت رو پر کنید، ما شما رو به برنامه ها دعوت میکنیم. پرش کردم. دنبال چیز خاصی نبودم ولی فکر کردم علاقمندم بدونم و نسبت به اینکه چیزی یاد بگیرم آمادگی کامل داشتم. چند ماه بعدش یه دعوتنامه از پست گرفتم از خانمی به اسم لاکی که دعوتم کرده بود به فستیوال سالانه کور برم که امسال سال نهمش بود. من همیشه دیر میرم. دیر رفتم و همون موقعی که رسیدم کنسرت تموم شد و گروه کور یواش یواش از هم جدا شدن. گفتم نه، کنسرت رو از دست دادم، همش تموم شد. ولی گروه کور اومدن پایین به سمت پله های معبد. اگه رفته باشیم به معبد میبینی که یه گنبد بزرگ داره، بعد پله ها هستن. جمعیت شروع کردن به پراکنده شدن. فکر کنم تشویقم نکردن. یکم برام عجیب بود. نمی‌دونستم بعد چی کار کنم. منم با جمعیت اومدم بیرون. گروه کور اومدن رو پله ها و دوباره شروع به خوندن کردن. یه روز خیلی قشنگ تو ماه می بود. آسمون آبی و اون باغچه های اطراف معبد یه محیط زیبایی ساخته بود و اون آدم ها با نژادهای مختلف دستای همو گرفته بودن و میخوندن و عشق میریختن. انگار دوستی واقعی بینشون بود. خیلی تحت تأثیر قرار گرفتم. بعد سمن رو دیدم که معبد رو به هم نشون داد و با هم دوست شدیم. Got together at her home and I was invited to devotionals that her and her husband ran. رفتم خونه‌شون. به جلسه‌های دعایی که اون و شوهرش برگزار می‌کردن دعوتم کردن و کلاس‌های روحی. و این اولین باری بود که میتونستم با همسن و سالام درباره دین حرف بزنم. اون موقع فکر کنم اواسط 20 بودم، شاید هم آخرای 20 سالگی. Mid 20s at the time, mid late 20s and و تا اونجا که یادمه هیچ وقت با همسن و سالام ننشسته بودم درباره خدا حرف بزنم که این خدا چیه؟ ما چطوری باید باهاش زندگی کنیم؟
یه چیز انتزاعی میدونستم که تو کلیسا یاد گرفته بودم، ولی نمیدونستم تو زندگی من چه نقشی داره. درباره این چیزا حرف میزدیم. So we talked about this. This was Ruhi Book 1. این دوره یک روحی بود و عالی بود. خیال باهایی شدن نداشتم. فقط سمن رو دوست داشتم و اون گروه رو. خیلی برام با ارزش بود که هر هفته برم به این کلاس ها و ترانه های زیبایی رو با هم بخونیم. شاید یه سال و نیمی گذشت. من با دوستای دیگه ای دوره دو کتاب روحی رو میگذروندم. و یه روز تعطیل بود، یه شنبه بود. یادم نیست برای چی، ولی میخواستم دعا بخونم و میدونستم باید با آداب خاصی دعا بخونم. دنبال یه جای مخصوص میگشتم تو خونم و نشستم و دعا کردم و احساس کردم قدم بعدی تو مسیر تکامل روحانیم اینه که باهایی بشم. نه به خاطر اینکه نیاز داشتم بخشی از یه دین باشم، نه به خاطر اینکه دنبال این بودم که به یه تشکلی که مرتبط با رسوم مذهبی خاصیه بپیوندم، بلکه به خاطر اینکه اسم کردم چیزیه که دنبالش بودم. دیانت بهایی تو وجودم ریشه داشت، مثل چیزی که باهاش آشنا بودم. مستن بلبلا ز نغمه یاهوی او، هم جان عاشقان ز جرعه یاهوی او. من با دین مسیحی بزرگ شده بودم و با این تعالیم که درباره محبت کردن به هم و عادلانه رفتار کردن و احترام به خودمون و بقیه بود بزرگ شده بودم. وقتی درباره دیانت بهایی چیزای خوندم، انگار بر اساس همون باورهای قبلی ساخته شده بود ولی پیشرفته تر. درباره تساوی حق زن و مرد می گفت که برای مادرم هم خیلی مهمه. درباره غیبت نکردن بود که خیلی عادیه و خیلی راحت اتفاق می افته، ولی خیلی به خصوص میگه این کارو نکنید، باعث تفرقه است. و دیدگاه اتحاد همه دنیا رو داره که هدف منه، حتی شغلم هم همینه. به خاطر همین خیلی طبیعی بود. یکی دو سال قبلش، قبل از اینکه همه این اتفاقا بیفته، قبل از اینکه برم به معبد بهایی ها، قبل از آشنایی با سمن و رفتن به اون جلسات دعا، دنبال رابطه عمیق‌تر با خدا میگشتم بدون هدف خاصی. همه چی خوب بود تو زندگیم. بیرون زیاد میرفتم، میرقصیدم، با دوستام از زندگیم لذت میبردم و توی محله باحال زندگی میکردم. خیلی پول نداشتم ولی کارم رو خیلی دوست داشتم. و یه جرقه تو ذهنم اومد که بذار یه راهی برای ارتباط بهتر با خدا پیدا کنم. یادم یه عالمه کتاب بغل تختم داشتم. یکیش انجیل بود، یکیش کتابی بود که از یونیتی چرچ کلیسای وحدت گرفته بودم با نام سعادت معنوی. و یکی هم کتاب پیامبر اثر خلیل جبران که خیلی دوستش دارم و فکر میکنم خیلی معنویه. و شاید کتابای دیگه. یادم این دست کتاب کنارم بود و ازشون میخوندم. دنبال چیز خاصی نبودم، ولی دلم میخواست رابطه بهتری با خدا داشته باشم و از روی خوششانسی دین باهایی رو پیدا کردم و توش رشد کردم و حس خوبی دارم و فکر میکنم مناسب منه. درست قبل از اینکه باهایی بشم، از طرف کارم که فعالیت‌های فرهنگی رفتیم به دهلی. توی شهری بودیم به اسم گورگال، خارج از دهلی. خیلی آموزشی بود. ما هم اونجا بودیم و درباره شرکتمون آموزش می‌دیدیم و فکر کنم اون موقع تو شیکاگو درباره دین باهایی یه چیزایی یاد گرفته بودم. و حالا تو دهلی بودم و می‌خواستم برم به معبد نیلوفر آبی. یه راننده پیدا کردم و نزدیک یک ساعت راه رفتیم تا به اونجا برسیم. خیلی گرم بود و یه راه طولانی بود که بعد پیاده می‌رفتم. نصفه‌هاش گفتن باید قبل از اینکه به معبد برسی کفشا رو در بیاری. زمین داغ داغ بود.
با پاهای برهنه تونتون میرفتم و یه جاهایی بعد کلی صبر میکردم چون خیلی ها بودن و داشتن داخل و خارج میشدن. شکل معبده مثل گل نیلوفر آبیه و 9 تا استخر آب بیرونش داره، خیلی قشنگه. قرار نبود کسی رو ببینم، فقط رفته بودم برای تجربه. وارد شدم و شاید دعا تموم شده بود، نمیتونستم حدس بزنم چه خبره. آدم ها داشتن این بر اون بر میرفتن. پرنده هم توش بود چون پنجره های بازی به بیرون داشت. پرنده ها راحت میپریدن بیرون و تو. خیلی قشنگ بود. گردنبندای باهایی گردنم بود که سمبول یکی بودن نوع بشره. البته هنوز باهایی نبودم. نشستم تو معبد و شروع کردم این دعا رو خوندن که با این جمله شروع میشه که ای خدا روحم رو شاد کن. و این جمله خدایا روحم رو تازه و شاد کن دقیقا همون چیزی بود که من لازم داشتم. حس کردم شاید این لحظه اعلام رسمی باهایی شدنم نبود، ولی برای من لحظه وصلم به خدا بود که مثل تصدیق وجود خدا بود از جانب من تو این دینی که داشتم میرفتم که بیشتر بشناسمش. از قلوب یاران دور می سازد از من بگی. هر کدوممون داستان زندگی داریم، همه کسایی که می شناسیم و نمی شناسیمشون. اینم داستان منه. ممنون که با هم بودید. باهایی شدن سطح زندگیمو بالا برد. تو زمینه کاریم، تو فعالیت‌های ارتباطات بین فرهنگی دیدم رو بلندتر کرد. یه پایه عمیق‌تری توش پیدا کردم که فقط یه منطق فکری یا یه منطق کاری نیست، بلکه یه منطق معنویه که تو کارم برام خیلی قویه. شاید مثل راهایی نباشه که آدمای دیگه باهاش ارتباط برقرار میکنن، ولی این راه منه. یه مسائل به خصوصی رو تو زمانهای خاص به خاطر میارم، مثلا غیبت نکردن. خیلی آسونه که غیبت کنی. خیلی راحت حرفای نامهربون به کسی بزنی. خوش میگذره. همینطوری که مسیر حرفا داره میره، تو هم باش همراه شی. بدون اینکه منظور ناراحت کردن کسی رو داشته باشی. خیلی وقتا این کارو میکنیم. و من خیلی سعی میکنم که اگه حرف با محبتی ندارم زبونم رو نگه دارم و چیزی نگم. یا اگه حس میکنم چیز درستی نیست چون دارم به شکل خاصی درباره کسی حرف میزنم، از اون صحبت بیام بیرون. یا یه چیزی بگم. مثلا این درست نیست. و اگه با لبخند بگم، مامانم میگه هر چیزی رو میتونی با لبخند بگی. اگه با لبخند بگم، آدم ها راحت تر قبولش میکنن. مثلا من با این بحث کاری ندارم، بذار دربارش حرفی نزنم. این یه مسئله بود، غیبت. و صبوری با آدم ها یه مسئله دیگه است. ایده این که با افراد دیگه صبورانه رفتار کنم که من دارم سعی میکنم مثل یه ماهیچه پرورشش بدم. البته اونقدرها که دوست دارم قوی نشده. My mom has a little Baha'i prayer book that I gave her by her bed. به مامانم یک کتاب دعای باهایی دادم که کنار تختش هست. خیلی خوشحاله که من راهی رو برای ارتباط با خدا پیدا کردم. مامان بزرگم هم همینطور، مامان بابام که خیلی مسیحیه. اوائل که باهایی شدم تابستون بود، فکر کنم تو ماه جولای. من و مامانم رفته بودیم یه فستیوال هنر. نشستم کنارش و گفتم مامان یه خبر مهیج دارم برات، و براش گفتم که باهایی شدم. گفت یه فرقه است؟ گفتم نه فرقه نیست، و براش توضیح دادم که دین باهایی چی میگه. احتمالاً قبل ترا هم گفته بودم، ولی دوباره توضیح دادم. و الان قدردان خیلی از باورای دین باهاییه. باور تساوی حقوق زن و مرد رو تقدیر میکنه. ترجیح میده من با یه مرد باهایی ازدواج کنم، چون این باور و اخلاق بخشی از دینیه که ما بهش اعتقاد داریم.